میخوای توی هر آبجکتی که داری سوراخ ایجاد کنی؟ اینجوری با من همراه باش. سلام، سینا هستم. خوش اومدیم به یه قسمت دیگه با آموزش‌های زیبراش. سوراخ ایجاد کردن روی آبجکت ها به دو روش میشه انجام داد توی زیبراش که هر دو تا روش رو با هم دیگه جلو میریم. خب این آبجکت ماست آماده توی زیبراش داریم. این میتونه هر آبجکتی باشه، فرقی نداره. این حالتی که من بهش دادم برای اینه که راحت تر سوراخ رو نمایش داده بشه و شما راحت تر ببینید. اولین قدم برای اینکه بتونیم روی آبجکتمون سوراخ ایجاد کنیم اینه که آبجکت ما باید داینامش اکتیو باشه، یعنی داینامشش فعال باشه مثل این آبجکت و 64 با رزولوشن 64 هست. حالا رو هر رزولوشنی میشه و فرقی نداره. سیمتری رو فعال میکنیم که از هر دو طرف واسه ما ماسک ایجاد کنه به این صورت و بعد کنترل و W رو میزنیم، کنترل شیفت رو میزنیم و اون قسمت رو سلکت میکنیم، دوباره میزنیم تا محو بشه. الان باید اینجایی که این الان هایده، یعنی به طور کامل حذف نشده، باید دیلیتش کنیم. میایم توی قسمت جیومتری، مودیفای توپولوژی و بعد دیلیت هایدن رو میزنیم. وقتی که دیلیت هایدن رو زدیم از قسمت برش ها اینجا از این ابزار کرو بریج این انتخاب میکنیم و سیمتری رو آف میکنیم. حواستون باشه حتما سیمتری آف باشه که فقط در یه طرف ایجاد کنه. از یه گوشه میکشیم، شیفت رو نگه میداریم و ول میکنیم. دوباره برای اون طرف هم همین کارو میکنیم. از یه گوشه شیفت رو نگه میداریم و ول میکنیم و میبینید که به صورت اتوماتیک بین این دو نقطه سوراخ ایجاد میکنه. حالا ماسک رو برمیداریم، ریمش میکنیم و میبینیم که یه سوراخ ایجاد کرده. حالا ما میتونیم گوشه‌هاش رو صاف کنیم یا هر کاری که خواستیم باش بکنیم، اصلا روش اسکالپ کنیم یا هر چیزی که لازم هست برای پروژه‌تون. روش دیگه هم الان بهتون میگم. باید از این قسمت توی قسمت براش ها باید از این براش هر کدوم از اینا که میخواین رو بردارین. فرقی نداره، هیچ فرقی نداره. مثلا من این سیلندر رو برمیدارم، سیمتری رو آف میکنیم که فقط در یه طرف باشه، میتونه در دو طرف هم باشه، هیچ فرقی نداره. و میایم اگر که به این صورت بکشیم میبینیم که فقط یه دونه سیلندر برای ما میکشه و اینو میشه روش اسکالپ کرد، روش هر کاری انجام داد، ولی ما اینو نمیخوایم. پس میایم عقب. وقتی که میخوایم سیلندر رو ایجاد کنیم آلت رو نگه میداریم، آلت که نگه داشتیم میکشیم و به این صورت رها میکنیم. الان باید دقیقا جاشو فیکس کنیم که مثلا میخوایم در چه جایی قرار بگیره، در چه جایی از این آبجکتمون قرار این سوراخ ایجاد بشه. حالا هر جایی که متناسب با سلیقه خودتون میشه تا اون طرف بره، تا نصفه بیاد، تا هر کجا که سلیقه خودتونه. بعد که این کاری کردین کافیه یه بار ماسک رو بردارید و ریمش کنید و میبینید که یه سوراخ با همون ابعاد و همون چیزی که خودتون بهش دادین توی آبجکتتون ایجاد میکنه. اگر که همچین سوراخ‌هایی دیدین توی آبجکت ممکنه بیشتر از اینا باشه، میتونید یه بار ریمش کنید و کامل از بین میره. برای اینکه یه بار دیگه هم انجام بدیم، حالا با یه آبجکت دیگه هیچ فرقی نداره، مثلا این میایم و این سوراخ رو این دفعه باید آلت نگه دارید، میکشید، رها میکنید و به این صورت تا اون سر بره و دقیقا همینجا کنترل رو نگه میدارید، میکشید، یه بار لایه ماسک برداشته میشه، دوباره بکشید، چون که داینامش فعاله ریمشش میکنه و میبینید دقیقا همون جایی که ما بهش گفتیم سوراخ ایجاد کنه سوراخ ایجاد کرده. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. برای آموزش‌های بیشتر میتونید به پیج من سر بزنید، منو سابسکرایب کنید، سوالاتتون رو توی کامنت ها بپرسید. در مورد این ویدیو یا هر بخش از زیبراش سوالی دارید و یا آموزش خاصی میخواین
حتما برام کامنت بذارید و من میخونم و جواب میدم.